سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز اومدم با اسکین ناروتوی واله بازی کنم. عجب اسکین خوشگلی داره. جالبش اینه که به همه فری میده، رایگانه کستومش، خیلی باله. یکی از بهترین کاراکترهایی که من واقعا عاشقشم. هم سرعت بالایی داره، هم 1.26 خیلی قشنگ و جذابی داره. بریم ببینیم میتونیم اولین کیلو بگیریم از ایکسیا. یه دو یک سیه باش. بای بای ایکسیا. بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. فرانکو هم چقدر رو مخه. آفرین فرانکو. نه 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 فرانکو نمیتونه. منم دو ندارم که کمکش کنم. جاری نیست. چی میگی تو تیگرال؟ فکر کردی کی؟ ناروتو رو نشناختی؟ ناروتو براتو تبلیانتو یه دو شیش. فعلا آیتم زیادی ندارم. اصلا آیتم ندارم که زیاد داشته باشم. تا ببینیم چه اتفاقی میفته. سلنا نبود با دو شیشم. تیگران چی فکر کرده خودش جلوی کستوم ناروتو وای میسته؟ نمیدونم یه دو و سومین کیرم میگیره. یا که جون مادرت سلنا نمود و چه خونی فرار کرد. شانسش نگاه کن. گرانگر و سلنا جفتشون با یه فوت کردن. از 8 کیل 5 تاشو ما داریم. ناروتو کستوم باحالیه، اسکین قشنگیه، فقط نمیدونم چرا موقع راه رفتنش این شکلیه. انگاری چی و عروسک پشتش. نمیدونم انگار یه خرسی چیزی به پشتش چسبیده یا نه یه چیز آبه. اسمش چیه اینا؟ نمیدونم اسمش، یادم رفته. قدیمی ها بهشون میگفتم توش آب پر میکردن. سلنا یه دو شیش خونشو گرانگر. یه جا خالی، یه چپ، یه راست. بگیرش فرانکو، بگیرش. یه دو قشنگ بود ولی کیلش مال من نشد. خیلی دیگه تیم روبرویی ها فوکوس کردن روی من. بایدم فوکوس کنم. خروس لژند ماژه حکومگر بگو ماژه. فرانکو رو عشق است، واله رو عشق است. سلنا هم که همه جا یه چیزی انداخته با یه پشکست. چی میگم من؟ در برابر ولنام بگو ماژه. بگیرش. سلنا ما هم ارمان داره بازی میکنه ولی نمیتونه یک نفر رو بگیره بجاش خودم. غیبی زد. شانسش گرفت. شانس سلنا گرفت که غیبی زد. منو تو تا ته بازی مثل بالا چه خبره؟ تاور ما رو باز کردن؟ شعر عجیبیه. مرض پاپاکاچ ما رو میخوریم. شیشه من بیارد سلنا، یک بلای سرت بیارم. خب که مرغای آسمان به حالت گریه کنم. ببینیم دو شیشه یک واله رو باید خیلی سری زد. باید دستتون خیلی سرعتی باشه. من بعضی ها رو میبینم دوشون رو یکم دیرتر میرسن. مثلا اول 6 میکنن، بعد 1 میکنن، بعد نمیدونم بسون یه وضعیه. چی میگن اینا بابا؟ نمیتونم منو بکشم. خیلی بد فکوس کردن و اعصاب تیم حریف خود شده که میگن چرا واله 6 شکل داره و هیچی نمارده. جالبه. نمیدونم یکم باید دستاشون رو فرست کنم. اونایی که واله رو دوست دارن ولی واله باز نیستن. میدونیم چی میگم؟ مشکل نیست.
ولی واله بازان یک بلای سرتون میارم این واله بازان، یک بلای سرتون میارم. این واله و پارسا خیلی هیروهای خیلی هیروهای گوشتی هم، ولی خدا نکنه کسی با این دو نفر بلد باشه، مخصوصا حتی پارسا به قیافش نمیخوره ولی یک حسر قوی داره که اصلا غیر قابل پیشبینیه. عجیبه. مرسی که خودت میای تو صورت هم بمیر. 8 کی سلنا من که یکی از بهترین کاراکترهای اصلی واسه وسط گرفتن سلنا، ولی خب اونم بازی کن میخواد، اون هر کسی نمیتونه باش بازی کنه. نگاه کنید خیلی اسکینش قشنگه، خیلی بیش از حد قشنگه، ولی من داخل یوتیوب قبل از این که اسکین ناروتو واله به طور رایگان میخواست وارد بشه یه جور دیگه ای بود، یه سیخی بود شبیه تیگران. چقدر خوشگل جمع کرد، بدبخت یار نداره تیگران، میبینی؟ این ایکسیا رو نگاه پردش شده، بام چقدر زیباست این واله، چقدر این کستومش قشنگه و جالبش اینه که چرا رایگان داده. شهر عجیبیه واقعا، شهر عجیبیه. 10 تا کیل بدون هیچ مردن. حالا بیا خودمون رو چشم بزن، بیان ما رو بکشن. والا هر موقع من گفتم چشم خوردم و مردم، بذار یه حرکت بزن 2 1 6 بله ترکی. دیدیم بهتون گفتم تا چشم کردم خودم و مردم. چشمای من خیلی شوره، کاش که فقط شور باشه. من نمکخورش ملسه، نیاین جلو، نیاین قربونتون بشم. من فعلا با 3 تا آیتم اینجوری هستم دیگه، با 5 آیتم یا فول آیتم بشم میخورم همه رو. واله یکی از خوبیای واله اینه که سرعت کش خیلی بالا، یعنی هر کسی به آسونی نمیتونه بگیرتش و استانی که از سمت دوست به وجود میاد یکم کار واسه یه دشمن سخت میکنه. خدایی مگه میشه کسی واله رو دوست داشته باشه؟ واله مثل کاراکتر فوتبال توی یوونتوس بازیکن دروازه‌بانش هستش، بوفون، همه مثل اونه، همه دوستش دارن. خیلی واله هیرو جذابیه. بازی نیستی آمده رو سر یارای ما شاخ شده دید به آب میشن، به خدا همه آب میشن، خیلی راحته. فقط راه میرید تو بکی جونه. بله تیم روبرویی هم انقدر اعصابشون خوش شده فقط دارن پیام می‌نویسن. مهم نیست، بذاریم من این آبی رو بخورم که حوصله ندارم برم بیس و برگردم. چی میخواد این همه راه رو برگرده برگرده. حالا اگه تونستی یه جنگل بزنی به خدا. میخوام یک حرکت نهایی بزنیم که بازی رو تمامش کنیم، امیدوارم تمام بشه. چیکار میکنه تیگرار؟ خسته میشه، اعصابش خوش شده ولی قبول دارم. تیگرار زوم چقدر حال میده. بدبخت تیگرارشون فت کرده. اعصاب منم خورد میشه، منم بیام جمع کنم، تیمم منو نبینه. هر تیم این لیاقت میخواد تانک خواستن، لیاقت ندارم والا. باید واسه شون همون آنجلایی، رافایلایی، دیزیزی نمیدونم. این سیار من اعصاب منو داره خورد میکنه. خونشون بله بازی تمام میشه. امیدوارم از این بازی خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای بعدی لایک و سابسکرایب
کامنت یادتون نره MVP. بای.